سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم که مثل همیشه خوب و عالی باشید. امشب و تو این ویدیو به یکی از خیابونای معروف تهران میریم و چند دقیقه بین مردم قدم میزنیم. اینجا شرق تهرانه و محله هفت حوض. با من همراه باشید تا یکی از محبوب ترین بازارهای شرق تهران رو بهتون معرفی کنم. در ادامه توضیحات بیشتری رو از این منطقه بهتون میدم. اگه ویدیو رو دوست داشتید لطفاً با دوستاتون به اشتراک بذارید و با لایک ویدیو از من حمایت کنید. مثل همیشه از همتون ممنونم. دوستای عزیزم، این منطقه به خاطر میدون اصلیش به هفت حوض نامگذاری شده. این میدون توسط فرانسوی‌ها طراحی و ساخته شده و هفت حوض زیبا درون اون قرار داره. بازار هفت حوض بیشتر به پوشاک اختصاص داره و بین مردم شرق تهران خیلی محبوبه. دلیلش هم قیمت پایین و کیفیت اجناسه و در تمام طول سال شلوغ و پر جمعیته.
به من داداش بیا. بهترین راه دسترسی به این بازار استفاده از مترو و اتوبوسه و ایستگاه مترو سرسبز در کنار بازار قرار داره. اتوبوس‌های تندرو خط علم و صنعت خاوران هم از این خیابون عبور میکنن.
دوستای عزیزم خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. اگه سوالی در مورد ویدیو داشتید حتما تو قسمت کامنت ها بپرسید و مثل همیشه با لایک ویدیو از من حمایت کنید. امیدوارم از زندگیتون لذت ببرید و تا ویدیوی بعد مراقب خودتون باشید.